برخی زنان هرگز بزرگ نمیشن، به بلوغ فکری نمیرسن و از نظر روانی در حالت جوانی ابدی باقی میمونن. زنانی جذاب، سرزنده، خودانگیخته ولی عمیقاً شکننده. شاید شما هم چنین زنی رو دیده باشید یا شاید حتی این ویژگی رو در خودتونم پیدا کرده باشید. این زنان کسانی هستند که گویی زندگیشون یه جور تمرین بی‌پایان برای چیزیه که هیچ وقت نمیرسه. درود بر شما دوستان. در این ویدیو درباره زنانی حرف میزنم که هرگز بالغ نمیشن، درباره دختران ابدی، و در جریان باشید که ویدیویی که قبل از این ویدیو منتشر شده درباره مردانی است که هرگز بالغ نمیشن، درباره پسران ابدی. زنان نابالغ از تجربه‌ای به تجربه دیگه میپرن بدون اینکه هرگز در چیزی عمیق بشن. روابطی پرشور ولی کوتاه مدت دارن. نقشه‌های بزرگ میکشن ولی هرگز عملیشون نمیکنن. درخشش چشمانشون دردی خاموش رو پنهان میکنه. ترس از بزرگ شدن. اسم این پدیده دختر ابدی است. دختر ابدی کهن‌الگویی قدرتمنده که یونگ اونو همتای زنانه پسر ابدی یا جوان جاودان توصیف کرده. ولی ماری لوئیس فون فرانس نزدیکترین شاگرد یونگ بود که سازوکارهای این الگوی دختر ابدی رو با دقت واکاوی کرد. به گفته فون فرانس، زنی که تحت سلطه کهن‌الگوی دختر ابدی است در حالتی از تعلیق زندگی میکنه، در برابر زمان روانشناختی مقاومت میکنه و از گذار به بلوغ سر باز میزنه. این زن در ظاهر با سبکی و افسون زندگی میکنه ولی در باطن وحشت تسلیم شدن، ترس از مسئولیت پذیری و هراس از تعهد به واقعیت رو به دوش میکشه. این زن نمیخواد بزرگ بشه چون بزرگ شدن دردناکه. بزرگ شدن یعنی روبرو شدن با پوچی درون، گرفتن تصمیم‌های بازگشت ناپذیر و رها کردن خیال پردازی‌ها. و دختر ابدی ترجیح میده معلق باقی بمونه. او ترجیح میده تمام درها رو باز نگه داره. او آرمانگرایی را به رویارویی با واقعیت ترجیح میده. دختر ابدی رؤیای عشقی بی‌نقص را در سر دارد ولی از صمیمیت فرار میکنه. آزادی میخواد ولی از استقلال فرار میکنه. با وعده‌ها زندگی میکنه ولی از سنگینی تحقق هراس داره. احتمالاً کم کم متوجه میشید که این فقط یه جور نظریه نیست. این زندگی بسیاری از زنان است. زنانی که نمیفهمند چرا با وجود تحسین شدن اینقدر احساس سرگشتگی میکنن. زنانی که با وجود باهوش بودن نمیدونن چرا مدام همون اشتباهات رو تکرار میکنن. زنانی که همیشه شروعهای جدیدی دارن ولی تداومی در کارشون نیست. زنانی که خلایی دائمی احساس میکنن ولی نمیدونن سرچشمش کجاست. اما یونگ هنگامی که از کهن‌الگوهای زنانه میگفت، نظرش این بود که یک زن برای رسیدن به رابطه‌ای استوارتر با خود و با جهان باید آنیموس یعنی مرد درون خودش رو یکپارچه کنه. ولی دختر ابدی از این یکپارچگی سر باز میزند. او ساختار نمیخواد، او میخواد اوج بگیره و دقیقاً به همین دلیله که سقوط میکنه. در این ویدیو به شما توضیح میدم که این کهن‌الگو چطور در سایه ها عمل میکنه، چطور ضعف رو در لباس آزادی پنهان میکنه و چطور شما رو از چیزی که میتونید باشید دور میکنه و مهمتر از اون چطور از این وضعیت خارج بشید. ولی همینجا باید بگم که این محتوا برای آرامش خاطر شما نیست بلکه برای رویارویی شما با خودتونه. چون شما شایسته کامل بودن هستید، نه فقط دلربا بودن. شاید بفهمید که هنوز مثل یه دوشیزه زندگی میکنید در حالی که باید تا حالا به یک ملکه تبدیل شده باشید. دختر ابدی یه مرحله گذار نیست، یه ویژگی شخصیتی هم نیست، یه جور کهن‌الگوست، شکلی روانی، عمیق، جمعی و جاودانه که در ناخودآگاه زنانه ساکنه. یونگ دختر ابدی را بازتابی از جوان ابدی می‌دونست که از بزرگ شدن، تعهد پذیری و پیوند یافتن با واقعیت سرباز میزنه. دختر ابدی نمایانگر زنی است که روحش در جوانی ایدئال، رمانتیک و بی‌ثمر گرفتار مونده. و گرفتار موندن در حالت دختر ابدی باعث میشه راه فردیت، بلوغ و شکوفایی حقیقی زن مسدود بشه.
او زنی است که در حالت تقریبی زندگی میکنه. او تقریباً عشق می‌ورزد، تقریباً چیزی می‌سازد، تقریباً تسلیم می‌شود. او باور دارد که آزادیش در نبود تعلقات است، حالانکه در واقع فقط از خودش فرار میکنه و در اعماق وجودش نمیخواد با محدودیت‌هایی کنار بیاد که زندگی بهش تحمیل میکنه. او از روزمرگی، کسالت و پیشبینی پذیر بودن بیزاره. هر آنچه به واقعیت مربوط میشه دختر ابدی رو میترسونه، چون واقعیت تهدید کننده دنیای جادویی اوست. دنیایی که او در آن احساس امنیت میکنه. دنیایی که در آن هر اتفاقی ممکن است به شرط آنکه نیازی به تداوم و پایداری هیچ چیز نباشه. دختر ابدی چنان شیفته تصویر خودش به منزله روحی آزاد است که هر چیزی که به تعهد واقعی نیاز داشته باشه براش به نوعی تهدید تبدیل بشه. برای دختر ابدی شور و اشتیاق تا زمانی که افلاطونی باشه بی خطره. پروژه تا وقتی که انتزاعی باقی بمونه هیجان انگیزه. زندگی تا وقتی که در رؤیا بمونه و هرگز زیسته نشه تحمل پذیره. و بی‌رحم در این بخش ماجرا کجاست؟ اینجاست که اغلب تحسین میشه. مردم اونو میبینن و در او درخشش، خلاقیت و خودجوشی میبینن. و این ویژگی ها واقعا هم در او وجود داره. اما فقط سطح ماجراست. چیزی که هیچ کس نمیبینه خلأ وجودی است که در سکوت پشت این همه جنب و جوش رشد میکنه. دختر ابدی همیشه اونقدر سرگرمه که هیچ وقت نمیفهمه در یک دایره میچرخه. او زائر هیچستان است. اما این امتناع از بلوغ از کجا میاد؟ چرا شمار زیادی از زنان امروزی با این الگو همزاد پنداری میکنن؟ اینجاست که به نکته حیاتی میرسیم. دختر ابدی از هیچ به وجود نمیاد. او محصول فرهنگی است که جوانی را میستاید و پختگی را خار میشمارد. فرهنگی که به زنان میگه ارزش اونها در خواسته شدن است، نه در عمیق بودن. فرهنگی که اونا رو قانع میکنه که زنانگی معادل سبکی است، نه اقتدار. به علاوه دختر ابدی اغلب پاسخی روانی به زخم‌های التیام نیافته است. درد عاطفی که در دوران کودکی منجمد شده، مقاومتی ناخودآگاه در برابر رشد و بلوغ ایجاد میکنه. زن زخمی برای بقا چهره‌ای دلپذیر برای خودش میسازه، ولی این نقاب با گذر زمان به زندانی برای او تبدیل میشه. کهن الگوی دختر ابدی از این منظر هم یه نشانه است، هم یه مکانیسم دفاعی. دختر ابدی کنترلی بر زندگی خودش نداره. او در تسخیر تصویری است که حتی از وجودش در درون خود بیخبر است. دختر ابدی نمیخواد تو رشد کنی، چون رشد کردن مستلزم از دست دادن توهمه. حالا سوال اینجاست که اگه این همون کهن الگوییه که بر زندگی بسیاری از زنان سلطه داره، پس مابقی زنانگی کجاست؟ مسیر رسیدن به چیزی کاملتر، عمیقتر و حقیقیتر کجاست؟ درون هر زنی نیروهای روانی وجود دارند که بسیار فراتر از اراده آگاهانه عمل میکنن. یونگ اسم این نیروها رو کهن الگو میذاره، تصاویری بنیادین و جهان شمول که عمیق‌ترین تجربه‌های ما رو شکل میدن. در روان زنانه دو کهن الگو به شکلی ویژه خودنمایی میکنه. کهن الگوی دوشیزه و کهن الگوی مادر بزرگ. درک تنش بین این دو کهن الگو برای پی بردن به این موضوع ضروریه که چرا بسیاری از زنان در توهم جوانی ابدی گرفتار میمونن، حتی زمانی که همه چیز در اطرافشون فریاد دگرگونی سر میده. دوشیزه تجسمی از پاکی، زیبایی و طراوت است. او نماینده استعدادهای بالقوه، گشودگی در برابر تازگی‌ها و امید به اتفاقی شگرف است که هنوز رخ نداده. دوشیزه است که افسون می‌کند، دل می‌رباید و رؤیا می‌بافد. او سرشار از روشنایی، الهام بخشی و مثل خورشید است. در جوانی این کهن الگو حیاتی است و نیروی محرکه میل به کشف جهان، تجربه کردن و جستجوی چیزی فراتر از مرزهای شناخته شده میشه. ولی مشکل از جایی آغاز میشه که این تصویر در بزرگسالی همچنان غالب باقی بمونه. وقتی دوشیزه فضا رو برای تجلی سایر جنبه‌های روان باز نکنه، خودش به یه مانع تبدیل میشه. دوشیزه زن رو از بالغ شدن و از تثبیت جایگاهش در جهان
و از بر عهده گرفتن مسئولیت سرنوشتش باز می‌داره. زن همچنان به خودش به چشم یه جور استعداد بالقوه نگاه میکنه، ولی هرگز به خودش اجازه نمیده که تحقق پیدا کنه. او در یک تقریباً ابدی باقی میمونه. او تقریباً میدونه چی میخواد. تقریباً تسلیم میشه. تقریباً خودشو پیدا میکنه و این وضعیت تقریبی به یه جور سیاهچاله تبدیل میشه. به گردابی عاطفی که شور زندگی، هدف و معنا رو در خودش میبلعد. دوشیزه‌ای که از مردن به شکل نمادین سرباز میزنه نمیتونه شبیه زنی کامل دوباره متولد بشه. در اینجا منظور ما مرگ فیزیکی نیست، بلکه مرگ نمادین ایگوی کودکانه است. همون بخشی از وجود ما که بر زندگی در رؤیا و خیال اصرار می‌ورزه، به دنبال ناجی میگرده و سنگینی واقعیت رو پس میزنه. مرگ کودک درون دردناکه ولی کاملا ضروریه، چون تنها از دل اونه که مادر بزرگ، یعنی کهن الگوی بلوغ، پرورش و خرد میتونه پدیدار بشه. مادر بزرگ اون زن مهربون و خونه‌داری نیست که به همه رسیدگی میکنه و خودشو از یاد میبره. نه، او ملکه جهان درونی خود است. او فرمان میدهد، میپروراند، حفظ میکند و دگرگون میسازد. مادر بزرگ برخلاف دوشیزه که منتظر انتخاب شدنه، خودش انتخاب میکنه و برخلاف دوشیزه که میخواد تحسین بشه، احترام میطلبه. اون نیازی نداره دلربا باشه چون کامله. او زنی است با ریشه های عمیق که میدونه چه زمانی باید ببخشه، چه زمانی باید محافظت کنه و چه زمانی باید کنار بکشه. زنی که تجسم این الگوست دیگه برای بودن اجازه نمیخواد. او به سادگی با حضور، عمق و جهت وجود داره، ولی کمتر کسی به این نقطه میرسه، چون این مسیر نیازمند فداکاریه. دوشیزه باید بمیره تا ملکه به دنیا بیاد و این همون گذاری است که دختر ابدی نمیخواد انجام بده. او به آینه جوانی، به وعده‌های عشق آرمانی و به این خیال که زمان نمیگذره میچسبه. ولی زمان میگذره و زنی که ندای بلوغ و نپذیره از درون شروع به پژمردن میکنه. کهن الگوی دوشیزه که روزی سرچشمه درخشش بود به قفسی زرین تبدیل میشه. یونگ هنگامی که از فردیت زنانه سخن میگه اشاره میکنه که یک زن فقط زمانی کامل میشه که سایه‌های درونش رو یکپارچه کنه، یعنی نه فقط تصویر اغواگرانه‌ای که به جهان نشون میده، بلکه در کنار این تصویر نیروهای خلاق، ویرانگر و احیاگر خودش هم یکپارچه کنه. زنی که فقط در قلمرو دوشیزگی زندگی میکنه تکه تکه و ناقص است. او نصف نیمه است و تا زمانی که نیمه باشه وابسته، بی‌ثبات و آسیب پذیره. دختر ابدی زندگیشو خراب میکنه. او به روابطش، به شغلش و به تصمیمهاش آسیب میزنه. اگه متوجه نشی که دختر ابدی درونت در کجا مشغول به کاره، همچنان بدون اینکه تو ازش آگاه بشی، کنترل اوضاع رو در دست میگیره و این دقیقاً همون چیزی که در ادامه بررسی میکنیم. اینکه دختر ابدی در کجا دست به عمل میزنه، چطور خرابکاری میکنه و چطور به هر قیمتی سعی داره از چه چیزی اجتناب کنه. دختر ابدی اغواگره. او چیزی دلربا و تقریباً جادویی در خودش داره. او خلاق، بی‌پروا و خودانگیخته است. همیشه پر از ایده‌های نو، شور و اشتیاق‌های سرشار و نقشه‌های بزرگه. ولی این انرژی تحمل سنگینی دنیای واقعی رو نداره. او با درخشش ظاهر میشه ولی بعدش ناپدید میشه، چون در اعماق وجودش نمیخواد هیچ چیز ادامه پیدا کنه. او میخواد احساس کنه، رؤیا ببینه، تجربه کنه، ولی نمونه. این الگوی رفتاری در روابط ویران کننده است. دختر ابدی عشق میخواد ولی تعهد نمیخواد. او شریک عاطفی بی‌نقص، ارتباطی متعالی و یگانگی مطلق را در ذهن خودش آرمان سازی میکنه، ولی به محض اینکه دیگران خود واقعی، ناقص و انسانیشون رو نشون میدن کنار میکشه. او شروع میکنه به گفتن اینکه اوضاع مثل قبل نیست، چیزی تغییر کرده، جادو از بین رفته و حقیقت اینه که هیچ وقت جادویی در کار نبود، همش فرافکنی بود و چیزی که او اکنون در درون خودش پیدا نکرده
به دیگری نسبت میده. یعنی او در درون خودش ثبات، عمق و ساختار عاطفی رو پیدا نکرده و این فقدان رو به دیگری نسبت میده. زنی که تحت سلطه کهن الگوی دختر ابدی است همواره به دنبال یک ناجی است، کسی که اونو از سردرگمی درونیش بیرون بکشه و به زندگیش معنا ببخشه. ولی وقتی اون مرد ظاهر میشه انقدر توقع زیادی از اون مرد داره که هیچ مردی نمیتونه از پس توقعات او بر بیاد و وقتی این دختر ابدی ناامید میشه دوباره به چرخه خیال پردازی و طرد برمیگرده. این نوسان رفتاری ویژگی معمول دختر ابدی است. او خواهان شور و هیجان دیدار است ولی نمیخواد زحمت ایجاد پیوند رو به خودش بده، چون هر پیوندی مستلزم چشم‌پوشی، رویارویی و تحمل ناکامی است و او حاضر نیست با این مسائل روبرو بشه. خودویرانگری در حرفه و شغلش هم بر همین اساس پیش میره. دختر ابدی همواره به دنبال چیزیه که معنا داشته باشه، چیزی که با جوهره وجودش همخوان باشه. او نمیتواند به راحتی روزمرگی، نظم، انضباط و تلاش مداوم رو بپذیره. هر آنچه نیازمند استمراره دختر ابدی رو دلزده و خفه میکنه. او پروژه ها رو با شور و اشتیاق شروع میکنه ولی با اولین نشونه خستگی اونا رو رها میکنه. رشته تحصیلی و شغلش رو مدام تغییر میده و همیشه فکر میکنه هنوز رسالت حقیقیش رو پیدا نکرده. او میگه آدم سختگیریه و به دنبال اصالت میگرده، ولی فقط از رنجی اجتناب میکنه که هر مسیر واقعی این رنج رو به همراه داره. زنی که تحت سلطه دختر ابدی قرار داره خیلی از خودش، از استعدادهاش و از دیدگاه منحصر به فردش به جهان حرف میزنه، ولی نمیتونه اینا رو در چیزی ملموس ریشه بدواند، چون هنوز با آنیموس خودش روبرو نشده یا روی اون کار نکرده. گفتارهای این زن همچنان اغوا کننده ولی تو خالی باقی میمونه و او همچنان سرگردانه. از گرفتن تصمیمات قطعی وحشت داره، چون انتخاب کردن چیزی به معنای دست کشیدن از سایر گزینه هاست، به معنی بستن چرخه ها و پشت سر گذاشتن بخش های از وجود خیش است و این براش تحمل ناپذیره. از این رو دختر ابدی در یک شاید ابدی زندگی میکنه. شاید اینو بخواد، شاید اونو دنبال کنه، شاید برگرده، شاید دوباره تغییر کنه. این شاید اونو در حالتی معلق نگه میداره، جایی که هیچ چیز واقعا شکوفا نمیشه، چون هیچ چیز واقعا کاشته نشده. چیزی که این زن هنوز نفهمیده اینه که بالغ شدن به معنی از دست دادن آزادی نیست. بالغ شدن یعنی غلبه کردن بر چنین تصوری. آزادی این نیست که بتونی از همه چیز فرار کنی، بلکه اینه که بتونی بمونی، توان ساختن داشته باشی، توان حفظ باوقار هستی خیش. ولی در پس همه بی‌ثباتی‌ها چیزی عمیق‌تر نهفته است، چیزی که اغلب خود زن هم نمیتونه اسمی براش پیدا کنه. یه درد پنهان، یه زخم روانی، خلأ وجودی که دختر ابدی تلاش میکنه اونو با پویایی، با روابط عاشقانه و با ایده‌های نو بپوشونه. این همون درد پنهانیه که حالا باید بهش نور بتابونیم. چون دختر ابدی فقط یه جور الگوی رفتاری نیست، او نشانه چیزی بسیار درونی تر است. روحی که احساس تنهایی و سرگشتگی میکنه و از پذیرفتن تمامیت وجودی خودش بیش از حد میترسه. دختر ابدی افسون میکنه، هر جا پا میذاره با حضور دلنشین، بی تکلف و حاله رازآمیز جوانی جاودانش اونجا رو روشن میکنه. او شیرین، ظریف، حساس و در این حال بی نهایت بیقراره. در نگاهش آمیزه‌ای از امید و تهی بودگی موج میزنه، چون پشت تمام اون درخشش دردی نهفته است. دردی که کمتر کسی اونو میبینه و چه بسا خود اون دختر هم نمیتونه اسمی بر اون درد بذاره. این دختر اسیر یک خیال است، خیال این که اگه به اندازه کافی خوب، زیبا و دوست داشتنی باشه، کسی نیرومندتر از راه میرسه تا دوستش داشته باشه، ازش محافظت کنه و راهنماییش کنه. شاهزاده جذاب که اونو در جایگاهی قرار میده تا سرانجام بتونه تا ابد به خوبی خوشی زندگی کنه. البته او آگاهانه به این موضوع اذعان نمیکنه، ولی رفتاراش اونو لو میدن. انفعال دائمی، دودلی مزمن،
نیاز به راضی نگه داشتن همگان، ترس فلج کننده از ناراضی کردن دیگران و آتش سیری ناپذیر برای تایید گرفتن از دیگران. دختر ابدی شیرین سخن میگه، در تصمیم گیری به تنهایی تردید داره و ترجیح میده منتظر بمونه تا دیگران کاری انجام بدن. دیگران حرفی بزنن و دیگران مشکلاتو حل کنن. او میخواد راهنمایی بشه، میخواد خواسته بشه، انتخاب بشه و نجات پیدا کنه. و وقتی ناجی فرضی، یعنی یه مرد واقعی با تمام نقصها، تناقضها و محدودیت‌هاش از راه میرسه، او عمیقاً سرخورده میشه. چون واقعیت هیچ وقت با آرمان یکی نیست و او که تمام معنای هستیشو در وجود اون مرد میدید، احساس میکنه که بهش خیانت شده، درک نشده و رها شده. اینطوریه که چرخه گریز، طرد و آرمانسازی دوباره شروع میشه. دختر ابدی در یک وضعیت عاطفی کودکانه زندگی میکنه و همچنان منتظر تا کسی یا چیزی بیاد و خلأ درونیشو پر کنه. ولی از اونجا که این پر شدن هرگز از بیرون حاصل نمیشه، به آرامی از هم فرو میپاشه. اون خیال پردازی که زمانی پناهگاهش بود، به تدریج تبدیل به زندانی میشه. چیزی که روزی از اون در برابر دنیا محافظت میکرد، حالا اونو از دنیا جدا میکنه. اغلب این کهن الگو ویژگی‌های خودشیفتگی رو در خودش پرورش میده. دختر ابدی شیفته خود، تصویر، بازتاب و ظاهرش میشه. او حول محور آینه، چه واقعی و چه نمادین میگردد و پیوسته در انتظار تایید از طرف دنیاست. دیگری فقط در جایگاه یه تماشاگر وجود داره، آینه بیرونی که باید زیبایی، وقار و حساسیت اونو بازتاب بده. و هنگامی که دیگری از ایفای این نقش سر باز میزنه، او با خشم، تحقیر یا سردی عاطفی واکنش نشون میده و این خودمشغولی مانع از اون میشه که رنج دیگران رو ببینه. همدلیش سطحی و حساب شده است، میدونه چطور دلسوز به نظر برسه، ولی در اعماق وجودش تمام توجهش همیشه معطوف به غوغای درون خودشه. درامی که دختر ابدی در پندار، کردار و گفتارش بهش شاخ و برگ میده، گویی در یه جور نمایش رمانتیک ابدی زندگی میکنه. دختر ابدی هم بازیگر و هم تماشاگر زندگی خودشه و روی این صحنه داستان همیشه یکسانه. او منتظر میمونه، افسون میکنه و ناامید میشه، رنج میکشه، ولی هیچ وقت تغییر نمیکنه. و یه موضوع وجود داره که اونو تا عمق وجودش به وحشت میندازه. زمان. اندیشه پیر شدن برای او غیر قابل تحمله، چون الگوی دختر ابدی به طور جدایی ناپذیر با جوانی جسمانی، زیبایی تازه و افسون خاصی که فقط تازگی به ارمغان میاره پیوند خورده. وقتی سالها میگذرن و رد پای زمان در آینه پدیدار میشه، او دچار بحران میشه. اون رویا شروع میکنه به فرو ریختن و به همراه اون هویتی که او برای خودش ساخته هم فرو میپاشد. اما دختر ابدی سعی میکنه در برابر پیر شدن مقاومت کنه. روی ظاهر، محبت‌های نمایشی و سرگرمی‌های احساسی سرمایه گذاری میکنه، ولی هیچ چیز جلوی فروپاشی روانی قریب الوقوع او را نمیگیرد. چون مشکل هیچ وقت زمان نبود. مشکل این بود که او هیچ وقت یه پایه درونی محکم، بالغ و واقعی برای خودش نساخته. بدون این ساختار، گذر زمان به تهدیدی وجودی تبدیل میشه و متاسفانه خیلی‌ها تسلیم میشن. مواردی وجود داره که این امتناع شدید از بلوغ به حالات روانی وخیمتری منجر میشه. دختر ابدی شروع میکنه به قطع ارتباط با واقعیت. او به دنیاهای درونی بسته‌تر و غیر واقعی تری پا میذاره. خیال پردازی ها جایگزین پیوندها و امیال جایگزین کنش‌ها میشن. زندگی واقعی برای او تحمل ناپذیر میشه و زن دلربای دیروز که رؤیایی به نظر میرسید، به شخصیتی منزوی و گوشه‌گیر تبدیل میشه، گرفتار در نوعی روانپریشی پنهان که در اون دیگه هیچ تبادلی با جهان وجود نداره، فقط یه جور پژواکه و شاید این دردناکترین بخش ماجرا باشه. این زن بد نیست، او گم شده. او این دنیای خیالی را برای محافظت از خودش خلق کرده، ولی اکنون این زنجیرهای درونی رو در زندگی با خودش حمل میکنه، اونا رو به دیگران فرافکنی میکنه،
چرخه ها رو تکرار میکنه و روح خودش رو بیمار میکنه، نه به این دلیل که میخواد، بلکه چون راه دیگری برای زندگی کردن بلد نیست. ولی راه دیگری وجود داره، مسیری که در اون زن از ایفای نقش یک شخصیت دست میکشد و مثل نویسنده داستان خودش زندگی میکنه. ولی برای پیمودن این راه باید کاری کنه که کهن‌الگوی دختر ابدی هرگز بهش اجازه نمیده. او باید انتخاب کنه که رشد کنه. رشدی واقعی، عمیق، دردناک، اما رهایی بخش. چون راهی وجود داره، ولی برای رسیدن به اون باید از آینه عبور کنی. رها شدن از کهن‌الگوی دختر ابدی کار ساده‌ای نیست و قطعاً بی‌درد هم نیست. در واقع این گذاری بی‌رحمانه است، چون مستلزم رویارویی مستقیم با چیزیه که این زن بیشتر از هر چیزی ازش میترسه. تغییر، نه تغییری ظاهری در قیافه یا محیط، بلکه دگرگونی حقیقی و درونی از آن دست که تسلیم می‌طلبد. این امر مستلزم یه جور مرگ نمادینه و ایجاب میکنه که او آن دختر شکننده و جذابی را که برای بقا ساخته بود رها کند و سرانجام به یک زن تبدیل شود. و این دگرگونی تصادفی رخ نمیده. همه چیز از لحظه شروع میشه که این زن متوجه تکرار یک چرخه میشه، اینکه همون الگوها مدام در حال ظهورن، روابط سطحی، تصمیم‌های به تعویق افتاده، رؤیاهای رها شده، احساس مزمن پوچی و بیکفایتی. اما واقعیت بالاخره از راه میرسه. زمان خودشو به رخ میکشه و شاید برای اولین بار بدون حجاب خیال با آینه روبرو میشه. درست در همین نقطه است که مسیر فردیت آشکار میشه. فردیت فرایند تبدیل شدن به کسی است که به راستی هستی، نه شخصیتی تصنعی که برای دوست داشته شدن یا پذیرفته شدن ساخته شده، بلکه روانی یکپارچه، آگاه و زنده. برای این کار زن باید از خودش فرار نکنه، باید دست از دنبال کردن وعده‌ها و شروع‌های دوباره برداره. او باید به فرایند بلوغ، حتی اگه دردناک باشه، متعهد بمونه. و این فرایند دردناکه، چون بزرگ شدن مستلزم دست کشیدن از آسایش دوران کودکی روانی است. و اینجا به حساس‌ترین نکته میرسیم، رابطه با زمان. دختر ابدی از پیر شدن میترسه، چون جوانی رو با آزادی، زیبایی و ارزش یکی میدونه. ولی این توهمیه که فرهنگ اونو ساخته، فرهنگی که ظاهر را میستاید و عمق را نادیده میگیرد. افزایش سن پایان آزادی نیست، برعکس آغاز آزادی حقیقی است. یک زن زمانی زندگی اصیل خودش رو شروع میکنه که دیگه به دنبال تایید دیگران، دلربایی کردن برای جلب توجه و وابسته بودن به نگاه دیگران نباشه. پیر شدن به این معنا بالغ شدنه و بلوغ یعنی آموختن انتخاب کردن، استوار ماندن و باقی ماندن، یعنی حرکت از شاید به بله. یعنی دیگه منتظر نمونه کسی زندگیشو سر و سامون بده و خودش زمام روانشو به دست بگیره. اینکه گفتمان قربانی بودن رو رها کنه و خودشو در جایگاه نویسنده زندگیش قرار بده و درک کنه که زن بودن به معنی سبکبالی نیست، به معنی کامل بودن است. شفای حقیقی کهن‌الگوی کودک ابدی زمانی آغاز میشه که فرد خودشو به چیزی فراتر از خیال پردازی‌های شخصی متعهد کنه و این تعهد میتونه یه شغل باشه یا یه اثر هنری خلاقانه باشه یا یه رابطه واقعی یا یه جور جستجوی معنوی باشه. مهم نیست. چیزی که مهمه تعهده، همون کلمه‌ای که دختر ابدی ازش میترسه. متعهد بودن یعنی پاهاتو بذاری روی زمین و بگی من اینجا هستم، انتخاب میکنم که اینجا باشم و پیامدهای این انتخابمو میپذیرم. این تعهد نیازمند توقفی در حرکت مداوم است. زن باید از فرار کردن دست برداره. او باید با صداقتی بی پرده الگوی خودش رو مشاهده کنه، تأمل کنه، سکوت کنه و از خودش بپرسه تا کی سرگردان خواهم بود؟ تا کی زندگیمو به دست نامرئی اتفاق، دیگران و شانس خواهم سپرد؟ او باید فرمان زندگیشو خودش به دست بگیره. این به معنی سخت و خشک شدن، از دست دادن حساسیت یا کشتن دخترک معصوم درونش نیست،
بلکه به معنی ادغام او و ایجاد فضایی برای بخش خردمند، قاطع و بالغ روان است. این یعنی بدل شدن به یک فاعل و دیگه ابژه امیال دیگران نبودن. این یعنی بپذیرد که بزرگ شدن به معنی از دست دادن جذابیت نیست، بلکه به معنی مستقل شدن است و تناقض بزرگ در همین جاست. زمانی که زن از جستجوی عشق آرمانگرایانه، تایید مداوم و زندگی بی‌نقص دست میکشه، همون زمانیه که به راستی دوست داشته میشه، چون سرانجام خود واقعیشو بدون نقاب، بدون نمایش، با حضور و با حقیقت آشکار میکنه. اما این سفر اینجا تمام نمیشه، چون حالا اون دختر رؤیا پرداز در حال بیدار شدن به سمت واقعیت و نیاز داره تا مرکز هویت جدیدی پیدا کنه، جایگاهی درونی و نو که زندگیشو از اونجا بنا کنه. و این ما رو به بخش بعدی و نهایی میرسونه: عبور از فردیتیابی و تولد زنی کامل، آگاه و ریشه‌دار. در زندگی هر زنی زمانی فرا میرسه که کهن الگوی دختر ابدی دیگه کارایی نداره، دیگه محافظت نمیکنه، دیگه افسون نمیکنه، بلکه خفه میکنه، زندانی میکنه و مانع از اون میشه که به کسی تبدیل بشید که واقعا هستید. اما واقعیت بلوغ را میطلبد. وقتی تصمیم میگیری دیگه منتظر نمونی، وقتی درک میکنی که بالغ شدن پایان زیبایی نیست بلکه آغاز عمق است، که پایان عشق نیست بلکه شروع ارتباطات واقعی است، که پایان آزادی نیست بلکه تولد استقلال است. جدا شدن از نقش دختر مطیع کنشی شجاعانه است، رها کردن هویتیه که مدتها به تو خدمت کرده ولی حالا دیگه محدودت میکنه. این یه جور عبور از صحرای تردید و ترس و تنهایی برای یافتن حقیقتی عمیق‌تر درباره خودته. نگاه کردن در چشمان زنیه که میتونی باشی و زنی که از دل این فرایند بیرون میاد بی‌نقص نیست. او همه رو مسحور نمی‌کنه، با وعده و وعید زندگی نمی‌کنه، ولی کامله. او کسیه که زندگیشو رهبری می‌کنه، کسیه که خودشو میشناسه، از خودش حمایت می‌کنه و به مسیر خودش متعهده. و این زن برخلاف دوشیزه دیگه منتظر نمیمونه که همه چیز به خوبی و خوشی پایان یابد. او داستان خودشو با وضوح، شجاعت و حقیقت میآفریند.